فرزندان اول، اهم از پسر یا دختر، بار غالب آمار اینو داره به ما. فرزندان اول به لحاظ ویژگی های ژنی عمدتاً به پدر رفتن. فرزندان اول بچه های بسیار دلسوزی هستند. فرزندان اول بسیار مسئولیت پذیرند. فرزندان اول اونقدر نگران پدر و مادر هستند که گاهی اوقات از خوابگاه دانشکده مسافرت برمیگردن خونه و میبینن پدر یا مادر داره استراحت میکنه، اینقدر نگرانن میرن ببینن این نفسش میاد بالا یا نه.